صحتمند باشین در هر جایی که هستین. همراه شما عزیزان هستم. همراه یک رسیپی فوق‌العاده خوشمزه پیش غذای دریایی با هم امروز آماده میکنیم که واقعا از میل کردنش همه دنیا لذت میبرن. میگو از مواد غذایی محسوب می شود که در سرتاسر جهان از محبوبیت بالایی برخوردار است. مثل سایر غذاهای دریایی دیگر، میگو هم سرشار از کلسیم و پروتئین زیادی است و نسبت به سایر غذاهای دریایی دیگر هم کالری کمتری دارد. خیلی تا آخر برنامه همراه ما باشین و میریم میبینیم که چی مواد نیاز داریم برش. برای درست کردن میگوی سوخاری ما شما میگوی کلان نیاز داریم مانند این و همچنان جعفری تازه، مواد سوخاری، آب لیمو، مسکه، نمک به قدر ضرورت، مرچ سیاه، پنیر پرمژان، اورگانو، تایم، مرچ سرخ و سیر. بسیار خوب دوستان، طوری که میبینین من میگو رو اینجا آماده کردم به شما عزیزان. امروی پوستش نگاهش میکنیم که بسیار خوشمزه میباشه. نشانتون میتونیم که چه قسم پاکش کنین، چه قسم میشوینش. اول در آب لیمو و نمک اختیش کردم به مدت 2 دقیقه. بعد از آن شستمش و آل نوبت است که فقط پایش طوری که میبینین پایش جدا میکنیم اما پوستش میمانین. امروی دمش اول پایش از میگو جدا میکنیم و همچنان خاطر که ایره طوری که من خریدم یک قسم خودش آماده بود اما معمولا اینجا یک رگ می باشه، رگ سیاه که او را باید شما پاک کنین. از وسط 2 نصفش میکنیم و بسیار آرامی که نمیخوایم که بخی توته شوه و بسیار آرامی از وسط 2 نصفش میکنیم به این قسم و طوری که گفتم پوستش نگاه میکنین. سمی کار پس تکرار میکنیم، پایا را از میگو جدا میکنیم و بسیار آرامی. دیدین که پوستش هم کنده شد اما کوشش کنین که بسیار با آرامی کارتا نکنین. میبینین اینجا پایش از بین رفت و اینجا معمولا وقتی که 2 قاشش میکنین یک رگ سیاه می باشه. از وسط 2 نصفش میکنین اما به خاطر که من ایره آماده خریده بودم خودشان پاکش کردن، خیلی کار ما راحت بود. اما معمولا اینجا یک رگ سیاه می باشه که او را جدا میکنین که پخته نکنینش. ایره یک کمک فشار میتین از دمش و اینه تو اوارش میکنین. به جای بسیار اساسی رسیدیم. دیدین که میگو را کلش پاک کردیم، توته کردیم بسیار منظم و آل نوبت است که مواد سوخاری ما را با هم مخلوط کنیم. جعفری تازه را اضافه میکنیم که یک طعم بسیار خوبش اضافه میکنه به میگوی سوخاری ما. همچنان مسکره و اگر دیدین که زیادتر روغن یا مسکه نیاز دارین میتونین شما همیشه اضافه کنین.
آب لیمو، نمک، مرچ سیاه را اضافه میکنیم که بسیار طعم خوبی میکشن، اورگانو، تایم، مرچ سرخ، سیر و همچنان پنیر ما را اضافه میکنیم. طوری که دیدین تمام مواد ما را در کاسه میکس ما اضافه کردیم و حال نوبت است که تمام مواد مخلوط کنیم. و اگر دیدین که نیاز دارین که زیادتر روغن درش اضافه کنین میتونین شما، یا که یکم دیگه مسکه اضافه کنین. طوری که میبینین میکسچر ما یکمکی خشک است، یکمکی روغن اضافه میکنیم، میکس میکنیم تمام مواد. بسیار خوب دوستان عزیز، میکسچر ما آماده است و همچنان میگوی ما را که آماده کردیم میگیریم در دست ما و من بسیار خوش دارم که راستن امروی دستم تمام مواد پخش کنم برای میگو و همچنان نخوش دارم که زیر پوست هم یکم مواد اضافه کنم که بسیار مزه را زیادتر میکنه. دوستان عزیز، یک روش دیگه هم وجود داره که میتونین با بسیار آسانی پوست جدا کنین، اما مطمئن باشین که دم بانین به این شکل که بتونین از دو طرف مواد ما را اضافه کنین. آماده شد و دداش میگذاریم به مدت 8 دقیقه پخته شود و دمای درجه حرارت باید به 475 فرانهایت باشه. خیلی منتظر باشید.
دوستان عزیز، طوری که دیدین بسیار درست کردن این پیشغذای فوق‌العاده خوشمزه بسیار آسان بود و همچنان بسیار خوشمزه است. یک بار در خانه هایتان امتحان کنید، مطمئنا خوشتان میآید. اگر نوستین در چینلم، سابسکرایب یادتان نره، لایک و شیر همراه فامیلایتان بکنین. تا هفته دیگه و دیدار دیگر، خدا نگهدار شما.